آمریکا چطوری درست شده؟ کشور آمریکا. این ایالات متحده آمریکا که میگیم این یعنی چی؟ تو این ویدیو میخوایم درباره داستان شروع تاریخ آمریکا صحبت کنیم. آمریکای مدرن صحبت کنیم. یک ویدیو دوباره عمیق نیست، خیلی جامع نیست، ولی فکر میکنم برای اینکه یه خورده سر در بیاریم داستان آمریکا از کجا شروع شده و چیه، فکر میکنم که حرکت خوبیه و شروع خوبیه. آمریکا چطوری شکل گرفت؟ این ایالات متحده‌ای که ما بهش میگیم و امروز میشناسیمش، این الان مثلا 50 تا ایالت مختلف هستن که کنار هم میشن ایالات متحده آمریکا. این در واقع 13 تا ایالت بوده. از 13 ایالت شروع شده و یه خورده عقب‌تر که بگیم از 13 تا مستعمره شروع شده. 13 تا مستعمره بریتانیا در خاکی که امروز هست خاک آمریکا، یعنی در آمریکای شمالی. کی جمع شدن با هم دیگه؟ در قرن 18. در 1776 این 13 تا شروع کردن و امروز هم در قرن 20 هم رسیدن به 50 تا. این داستان اون 13 تاست که چطوری درست شدن و چطوری شد و چی شد که آمدن کنار هم. ما در واقع داریم تو این ویدیو قصه استعمار آمریکا رو میگیم توسط بریتانیا. البته قبل از بریتانیایا دیگرانی اونجا بودن، اسپانیایی‌ها اومدن، فرانسوی‌ها اومدن. اینا قبل از بریتانیایا در آمریکا آمدن و شروع کردن کار کردن و جنگیدن و زمین گرفتن و معامله کردن و اینها. اصلا قبل از همه اینا بومیا اونجا بودن، indigenous people اونجا بودن، یا اونطوری که ما قبلا میگفتیم سرخپوستا اونجا بودن، در اون محدوده جغرافیایی زندگی میکردن. چند صد سال، چند هزار سال اونجا بودن. حضورشون هم پررنگ بوده، اثرگذار بوده و در طول این مراحل شکلگیری آمریکا هم حضورشون اثرش هست. از یک جای احتمالاً از سمت سیبری آمدن و اونجا فرهنگ‌های مختلفی هم داشتن در طول هزاران سالو، ولی ما درباره اون تاریخ داریم اینجا صحبت نمی‌کنیم. موضوع این ویدیو ایالات متحده آمریکاست و این آمریکای مدرنی که ما امروز میشناسیم و این آمریکای مدرن نتیجه بیش از هر چیزی نتیجه آبادسازیه که بریتانیایی‌ها انجام دادن. استعماریه که بریتانیایی‌ها انجام دادن. آبادسازی یعنی استعمار یعنی آباد کردن، آبادسازی. امروز برای ما استعمار یه معنی متفاوتی پیدا کرده جدا از معنی لغویش و این ممکنه باعث بشه که تاریخ رو هم که داریم میخونیم اشتباه بفهمیم. اگر فقط بگیم استعمار و به اون معنی واقعیش تصور نکنیم ممکنه که اشتباه فکر کنیم. چرا ما میگیم پیدایش آمریکای مدرن نتیجه استعمار بریتانیاست؟ چون بریتانیایی‌ها رفتن اونجا رو ساختن، اونجا رو آباد کردن و هرچند فرانسوی‌ها قبلش بودن ما قصه بریتانیا رو تعریف میکنیم چون فرانسوی‌ها اصلا دنبال چیز دیگری بودن. اینا وقتی رفتن اونجا بیشتر میخواستن با بومیا رابطه برقرار کنن و با اونا تجارت کنن، میخواستن رابطه‌شون رو بسازن. توی سریال اوکلاهومای چنل بی ما درباره این حرف زدیم که مثلا یه هیئتی از بومیان رو برداشتن بردن فرانسه، بهشون نشون دادن که ما چه تمدنی هستیم، ما چه جور سیستمایی داریم، چیکار میکنیم. دنبال این بودن که با اونها رابطه بسازن. ولی قصه بریتانیایی‌ها این نبود. در حالی که فرانسوی‌ها در همین حال و کار بودن، سر و کله بریتانیایی‌ها پیدا شد و بریتانیا اومد شروع کرد به رقابت با اسپانیایی که مثلا 100 سال قبلش آمده بود، رفت به سمت آمریکای شمالی. اسپانیا خیلی در آمریکای جنوبی بود و البته در آمریکای شمالی هم بود. بریتانیا بیشتر رفت به آمریکای شمالی و از همون اول هم هدفش رو گذاشت که در همین شمال قاره یه زمین‌هایی رو شروع کنه بسازه. چطوری این کارو می‌کردن؟ یعنی اینم یه خورده فکر کردن داره دیگه. چطوری اینا از اون سر دنیا می اومدن این سر دنیا؟ داریم درباره عصر اکتشاف صحبت می‌کنیم. این صحبت‌های ما مال سال‌های مثلا 1500. اسپانیایی‌ها 1500 رفتن رسیدن به آمریکا و شروع کردن اینطوری کار کردن. انگلیسی‌ها حالا مثلا 100 سال بعدش 1600 رفتن. چرا رفتن اونجا؟ اینا مربوط میشه به عصر اکتشاف، از Age of Discovery، از اواخر قرن 15 اوایل 16 همزمان میشه تقریبا با شروع صفویه در ایران، وقتی که امپراتوری‌های اروپایی که قدرت دریایی قوی داشتن، اینا برای اینکه به ثروت بیشتر برسن، برای اینکه قدرتشون و اثرگذاریشون رو در دنیا بیشتر کنن، شروع کردن رفتن به این ور اون ور دنیا و دنیاهای جدید رو کشف کردن و بعدم ادعای مالکیت کردن، پرچمشون اونجا کوبیدن، به املاک خودشون اضافه کردن، منابع اونجا رو برای خودشون بردن. کی بودن اینهایی که این کارو کردن؟ زورشون زیاد بود. امپراتوریای قدرتمند اون موقع اروپایی بریتانیا بود، اسپانیا بود، پرتغال
پرتغال بود، هلند بود، سوئد بود، فرانسه بود، روسیه بود و انگیزه شروعش هم میدونیم چی بود. عثمانی قدرت گرفته بود، راه تجارت با آسیا که قبلا از اون مسیر بود افتاده بود دست عثمانی و اینا دنبال راه جدید میگشتن برای اینکه مثلا برن و به هند برسن. در جستجوی این راه جدید کریستوف کلمب رسیده بود به قاره آمریکا و به دنیای به قول اونها دنیای جدید. همون موقع هم هست که برزیل هم مستعمره پرتغال میشه، اسپانیا هم اونجا شروع میکنه مستعمره گرفتن از جزایری در دریای کارائیب شروع میکنه و بعد مکزیک و بعد پرو و فرانسه هم زمین میگیره در همین آمریکای شمالی، فلوریدا، در همون جزایر کارائیب، بالاتر در کانادا. درباره یه همچین دورانی خلاصه داریم صحبت میکنیم. قرن 15 قرن 16 سالهای 1500 شروع دوره وارد شدن اروپایی ها به آمریکاست و مستقر شدنشون اونجا. استعمار آمریکای شمالی رو رسما میگن که اسپانیایی ها شروع کردن در 1565 در فلوریدا. آمدن سرشاخ شدن با بومیایی که اونجا بودن. این بومیا بیچاره‌ها هم باید با خود اروپایی ها می‌جنگیدن، هم باید با بیماری‌های تازه‌ای می‌جنگیدن که اینا از اون ور دنیا آورده بودن و اینا براشون آماده نبودن، و هم باید با برده‌هایی می‌جنگیدن و رقابت می‌کردن که اینا از آفریقا آورده بودن. خیلی از بومی‌های آمریکایی رو اصلا بیماری‌هایی کشتن که واقعا اینا از اروپا آورده بودن و آمریکایی‌ها بهش عادت نداشتن. و البته این دو سره بود، اروپایی‌ها هم که آمدن خیلی‌هاشون کشته شدن به خاطر بیماری‌هایی که بهش عادت نداشتن. انگلیس ولی کی آمد؟ بریتانیا کی آمد؟ تقریباً 100 سال بعد از اسپانیایی‌ها. بریتانیایی‌ها دیر رسیدن، ولی وقتی که رسیدن گفتن ما اصلا مدل کار رو عوض می‌کنیم. ما دنبال یک جور استعمار دیگه میریم. سیستمشون اینطوری بود که کشتی از بریتانیا میرفت خودشون میرسون به سواحل شرقی آمریکا. همین اتفاقات تو ساحل شرقی میفته دیگه، جایی که کشتی که میره بهش میرسه. این ایست کوست آمریکاست. با کشتی میرفتن خودشونو میرسوندن به اونجا، مثلا 100 نفر 150 نفر از انگلیس رفتن رسیدن اونجا. این 100 150 نفر رو پیاده میکنن، کشتی میره، اینا شروع میکنن به آباد کردن این سرزمین جدید. یه جامعه‌ای برای خودشون تشکیل بدن و حالا با همون امکانات قرن 16 دیگه، زمان شاه عباس فکر کنیم. واقعا یه مقداری فکر کنیم بهش. یعنی میگیم قرن 16 و مثلا اینا میرن جامعه میسازن، یکم فکر کنیم درباره چه عملیاتی داریم صحبت میکنیم و وقتی که فکر کنیم متوجه میشیم که چرا اوایلش موفقیت آمیز نیست، شکستش خیلی زیاده. بریتانیایی که میرفتن اونجا یا شرایط تغذیه‌شون خوب نبود میمردن، یا بر اثر بیماری میمردن، یا جنگ میکردن با بومیا کشته میشدن میمردن. خیلی وقتا میشد که کشتی میرفت، سال بعد که برمیگشت دیگه کسی زیادی باقی نمونده بود، اونایی که باقی مونده بود سوار میکرد برمیگردون بریتانیا. کمتر میشد که اینها بمونن اونجا و بتونن یه کاری بکنن و بگیره. و حالا تعریف میکنیم که وقتی میگرفت چی میشد. قبلش بگیم اینا اصلا کی بودن، چه جور آدمایی رو برمی داشتن از بریتانیا میبردن، چون اینا مهمه. اینا عموما آدمایی بودن که یا مشکل دار بودن از نظر قانونی یا یه انگیزه مذهبی داشتن برای مهاجرتشون، برای اونجا رفتن. کلا مهاجران بریتانیایی میگن 3 گروه اصلی بودن. یه گروه زندانیا بودن، مجرمای بودن، اینا باید برای دولت بیگاری میکردن، مجازاتشون کار کردن مجانی برای دولت بود. دولت بریتانیا اینا رو با کشتی میفرستاد آمریکا، میگفت برین اونجا کار کنید. یه گروه دیگه بودن که بدهکار بودن، بدهکارای مالی بودن. اینا هم سیستم این بود که به جای بدهی مینداختنشون زندان، اینا رو هم میبردن اونجا میگفتن شما اینجا کار کنید. ببینید پس چه جور آدمی پاش داشت میرسید به آمریکا دیگه. به جز اینا یه گروه سومی هم بودن، یه گروه دینی، یه گروه مذهبی، پیوریتن ها، پاک دینان. یک اقلیت پروتستانی بودن توی بریتانیا. اینا هم مشکل داشتن با کلیسای بریتانیا، دنبال آزادی مذهبی و اینا بودن. اینا هم سوار کشتی میشدن و میرفتن آمریکا. نقش اینها هم و نقش هویتی این گروه مذهبی هم خیلی مهمه در شکل گرفتن این ستلمنت هایی که بریتانیایی‌ها اونجا شروع کردن، مخصوصا حالا در ماساچوست. ما تو جزئیات قصه ها نمیخوایم بریم دیگه، میخوایم خیلی کلی بگیم و یه تصویر کلی بسازیم و رد بشیم. بجز این 3 تا گروهی که از بریتانیا می آمدن، یه گروهی هم برده هایی بودن که انگلیسی‌ها می آوردن به اجبار از آفریقا، از آفریقای جنوبی می آوردن اینجا که در کار کشت و زرع و اینها نیروی یدی مجانی باشن برای بریتانیایی‌ها بتونن کار رو پیش ببرن. چندین سال این قصه ادامه پیدا کرد. اینا هی آدم بردن، 100 تا 150 تا بردن، پیاده کردن و نگرفت. نشد. چیزی درست نشد. اومدن برایشون گردوندن. تکرار کردن نگرفت تا اینکه بالاخره یه زمانی گرفت. از سال 1620 کم کم یک جاهایی این جمعیتایی که رفته بودن توی آمریکا در کشاورزی پیشرفتایی کردن. شرایط تغذیه‌شون، شرایط مقاومتشون در برابر بیماری خود بهتر شد و تونستن اینا به مرور زمان اولین
اولین گروه‌های جمعیتی بریتانیایی رو درست کنن مستقر در خاک آمریکا. کی 1620 گفتیم، وارد قرن 17 شدیم. البته این زمینایی که دارن توش کار میکنن و زمینایی که دارن آباد میکنن اینا همه جزء مملکت بریتانیاست، یعنی قلمرو بریتانیاست. این آدمایی هم که اونجا هستن بریتانیایی‌ان، بچه‌هاشون هم بریتانیایی‌ان، نوه‌هاشون هم بریتانیایی‌ان، دارن تو زمین بریتانیا کار میکنن. ولی رفتن اونجا و یه سازوکاری هم گذاشته بودن که تو این سرزمین‌های جدیدی که میرن هر کسی هر جا میره دیگه با یه امتیازنامه‌ای اونجا میشه مال شاه انگلستان یا حاکم انگلستان، شاه یا ملکه بریتانیا. در واقع یک رویال چارتر داشتن، یک امتیازنامه 10-15 ساله داشتن. میگفتش که هر کی که میرسه اونجا کشف میکنه یه جایی رو یا فتح میکنه یه جایی رو، این میشه مال خودش رو میتونه استفاده کنه و بعد 10-15 سال این اجاره نامه رو، این امتیازنامه رو دیگه تمدیدش نمیکردن، مالکیت اونجا منتقل میشد به دولت بریتانیایا. یعنی اون کسایی که در آمریکا بودن مالک اون زمین نبودن، مالک آبادی نبودن، مالکش شاه انگلیس بود. بعد شاه انگلیس هم ممکن بود برای اون منطقه مثلا یک فرمانداری، یک فرمانروایی مشخص کنه که این مستعمره رو اداره کنه. مستعمرهایی که گفتیم همشون در این ساحل شرقی هستن. کم کم در این نوار ساحل شرقی داره 13 تا از این جور مستعمره ها به وجود میاد. یه بار دیگه بگیم داریم صحبت کیو میکنیم؟ اوائل قرن 17، سالای 1600 و کم، از اون موقع داریم صحبت میکنیم دیگه. 1500 اسپانیایی‌ها رسیده بودن، نزدیک 1600 هم که میشه زمان شاه عباس صفوی بریتانیایی‌ها رسیدن و پا گرفته کارشون. اینا پا گرفتن کم کم و بومیا رو همینطوری شروع کردن از اون ساحل شرقی کم کم روندن و هل دادن به سمت غرب. از وقتی که این کار شروع شد تا وقتی که موفق شد و شدن 13 تا مستعمره، حالا موفق شد یعنی میرسیم به اون نقطه‌ای که شدن 13 تا مستعمره، 125 سال طول کشید. بخش‌های مختلف هم هستن. یه بخشش بخش شمالیه، نیو انگلند، نیو همشایر اونجاست، ماساچوست اونجاست که گفتیم بیشتر اون پاکدینان بودن توش، رود آیلند هست، کنتیکت هست. بعد یه بخش میانی معروف به مستعمرات آتلانتیک میانی، باز اینجا پاکدینان خیلی زیادن، پیوریتن ها زیادن. یه بخش زیادی از این رو هلندیا و اسپانیایی‌ها از قبل آباد کرده بودن ولی بریتانیایی‌ها اومدن اینا رو گرفتن، نیویورک و نیوجرسی و پنسیلوانیا و دلور و اینها رو. و بعدم یه بخش پایینیه که ایالت‌های جنوبی مستعمرات جنوبی میشن، مریلند و ویرجینیا و کارولینای شمالی، کارولینای جنوبی و جورجیا. اینا با هم دیگه فرق داشتن دیگه، اینا فرق‌هایی داشتن از همون اول و فرق‌های زیادی دارن امروز که خیلی‌هاش ریشه‌هاش در واقع تو همون فرقایی که اینا از قبل داشتن. مثلا شمالی ها مزرعه دارن، جنوبی ها بیشتر کشتزار دارن، کشتای مثل کشت تنباکو، کشت برنج و اینا ماهیتاً با همدیگه فرق میکنن. نیروی کاری هم که لازم دارن با همدیگه متفاوته. کشت در جنوب با نیروی کار مجانی انجام میشد، با برده هایی که وارد میکردن از آفریقا و اینطوری شد. یکی از دلایل مهم این که بعداً جنوب و شمال آمریکا در موضوع نژادی و اصلا بردهداری اینقدر متفاوت شدن از هم، همین بود. از همین جا آمده بود. مستعمرات جنوبی تر، ویرجینیا و جورجیا و کارولینا و اینا، تمرکز بردهداری توشون بالاتر از جاهای دیگه بود، جاهای مخصوصا شمالی بود. بعدن هم همینه دیگه، همین تفاوت شمال و جنوب بعدن آمریکا رو میرسونه به نقطه‌ای که جنگ داخلی میشه توش، که حالا بعدن درباره اونم حتما صحبت خواهیم کرد. پس در طول قرن 17 سالهای 1600 این مستعمره ها درست شدن، رشد کردن کم کم و قرن 17 اینطوری بود که آمریکای شمالی افتاده بود دیگه دست این سه تا قدرت اروپایی، بریتانیا و فرانسه و اسپانیا، و رو به رشدشون هم همین بریتانیا بود. همینطور مستعمره نشین‌های بریتانیایی هم بزرگ می‌شدن، هم زیاد می‌شدن، هم قدرتمندتر می‌شدن و اومدیم اینطوری بپریم از رو همه چی، رسیدیم به سالهای 1700 و آغاز قرن 18. از این موقع یه بار یادمون باشه از 1600 اینا اومده بودن دیگه، ولی از این 1700 تا 60 سال به قول آقای مهدی تدینی که کانال تاریخ اندیشی رو داره و یکی از منابع خیلی مهم ما برای درست کردن این ویدیو هم یک سلسله برنامه لایو اینستاگرامی که ایشون گذاشته تاریخ آمریکا رو توش تعریف کرده. حالا آخر ویدیو صحبت میکنم، پیشنهاد میکنم ببینید. به قول ایشون این 60 سال اینا سالهاییه که بریتانیا و فرانسه دارن با هم میجنگن سر آمریکا، 1700 تا 1763. نزاع بریتانیاست و فرانسه، جاهای دیگه هم دارن با هم میجنگن، ولی از جمله
سر آمریکا دارن با هم میجنگن، توی آمریکا دارن با هم میجنگن. توی همین دوره هم هست که کانادا رو مثلا انگلیسی‌ها از فرانسه میگیرن، یا از اسپانیایی‌ها یه جایی رو میگیرن، با هلندیا میجنگن، از اونا میگیرن، از بومیا همینطور خیلی چیزها رو میگیرن و اینطوری مستعمرات بریتانیایی بزرگ و بزرگتر میشه. اما جنگ‌های اصلی، جنگ‌های بزرگتر با فرانسه است. بریتانیاست با فرانسه، مرزاشون هم یه خورده مشخص و شفاف نیست. فرانسه مثلا میگه همه بستر رود میسیسیپی مال ماست و خب سر اینم اختلاف و از موضوعات جنگه. کلا خیلی هزینه میشه تا این 13 تا مستعمره شکل بگیرن و بزرگ بشن. چندین جنگ میشه. مهمترینش و معروفترینش احتمالاً جنگی که معروفه به جنگ با فرانسه و ایندیان ها، French and Indian War. این مهمترین جنگه شاید، از این نظر که تکلیف رو این جنگ دیگه روشن کرد. یک جنگ هایی هست بهش میگن جنگ 7 ساله، از 1756 شروع میشه. این جنگ های 7 ساله ولی در واقع یک جنگ جهانیه، یک جنگیه که قدرت های اصلی اروپایی دارن با هم میجنگن در اروپا و در جاهای دیگر دنیا. اصلش در اروپاست ولی یه جبهه هایی هم داره در جاهای دیگر دنیا، از جمله یه سرش هم در آمریکاست. این خیلی جنگ های مهمی هم هست، این جنگ های 7 ساله که ما ازش کمتر میدونیم، شاید به خاطر اینکه ایران توش درگیر اصلا نشد. ایران زمان کریم خان زنده، ایران زمان زندیه است و ایران بی‌طرف بود در این جنگ. عثمانی هم در این جنگ بی‌طرف بود، یعنی همسایه ما هم در این جنگ درگیر نشد و تونستن در واقع بی‌طرفیشون رو حفظ کنن، کاری که تو جنگ‌های جهانی بعدی میدونیم نتونستن بکنن. ولی اون موقع تو قرن 18 تونستن بی‌طرفی رو حفظ کنن، وارد دعوا اصلا نشدن. این جنگ‌ها 7 سال طول کشید و بعداً تمام شد. در 1763 با معادله پاریس تمام شد و بریتانیا عملاً پیروز شد. نیو فرانس عملاً بیشترش افتاد دست بریتانیا، یا حالا مستقیم افتاد یا یکم بعدش افتاد. پیروزی بریتانیا در این جنگ‌های 7 ساله دیگه راه رو باز کرد برای توسعه به سمت غرب در آمریکای شمالی و این توی آمریکاست. حالا خارج از آمریکا راه بریتانیا در واقع داره تو دنیا باز میشه برای اینکه بشه اون امپراتوری قدرتمند و مسلطی که میدونیم در پی این جنگ شد. خیلی جنگ‌های مهمی بود و بریتانیا هم توش پیروز شد و ازش به عنوان امپراتوری قدرتمند دنیا آمد بیرون از این جنگ‌ها. اما ما اینم میدونیم که جنگ‌های اینطوری مخصوصا وقتی طولانی میشن به همه فشار میارن، حتی به برنده. یعنی حتی برنده جنگ ممکنه که بعد از این جنگ‌ها یک دگرگونی بزرگی رو ببینه یا تجربه کنه. ما اینو تو جنگ جهانی اول هم دیدیم، تو جنگ جهانی دوم هم دیدیم. علت مستقیمش هم اینه که خب جنگ هزینه‌های خیلی زیادی داره دیگه. برای همینم پیروزی در جنگ‌های بزرگ اینطوری درست قدرت امپراتوری رو که برنده باشه تثبیت میکنه، ولی جونش هم میتونه بگیره واقعا به خاطر هزینه بالا. بریتانیا پیروز شد در این جنگ‌ها به کمک ساکنان مستعمره ها و اینها، ولی هزینه مالی سنگینی تحمیل کرد این پیروزی ها به بریتانیا و خزانه رو خالی کرد. بعد از این پیروزی میگن 133 میلیون پوند بدهی دولت بریتانیا بود و همین بدهی که در واقع نتیجه پیروزی بریتانیا در جنگ بود شد مقدمه‌ای بر استقلال آمریکا که در واقع یک شکست بزرگ میشد برای بریتانیا، از دست رفتن آمریکا. استقلال آمریکا یک پیامد همین پیروزی بریتانیاست در جنگ‌های 7 ساله. زمینه استقلال چی بود؟ چون داریم الان دیگه وارد موضوع اصلی میشیم، استقلال آمریکا. چی شد که این 13 تا مستعمره نشین، 13 تا کلونی بریتانیا که فرماندارشون رو فرمانروای بریتانیا مشخص میکرد یا تعیین میکرد، رسیدیم به یه جایی که اینا گفتن ما اصلا نمیخوایم بریتانیا باشیم. اینم سوال مهمیه، باز به نقل از مهدی تدیونی به این فکر کنیم اینطوری نیست که اینا یه آدمایی باشن که از نظر فرهنگی، از نظر نژادی، از نظرهای دیگری که واضحه و میشه خیلی راحت بهش فکر کرد، اینا خیلی تفاوت بکنن با بریتانیایی‌ها. اینا همون آدم‌ها. هند نیست که مثلا بگیم که خب بالاخره هندی‌ها باید جدا بشن، یعنی چی هند مثلا مستعمره بریتانیا باشه؟ اینا همون بریتانیایی‌ها بودن که اومدن اینجا، ولی در یه نقطه‌ای رسیدن گفتن که ما دیگه نمیخوایم با شما باشیم. این خب خیلی بحثیه که در چند سطح مختلف میشه دنبالش کرد، فلسفی، فکری، اندیشه و اقتصادی و سازوکار دنیا. ما وارد همه اون جنبه‌هاش نمیشیم. خیلی خلاصه فقط به اون چیزایی که روی کاغذ مهمترین اتفاقات هستن اینجا اشاره میکنیم. آماده بشیم برای حالا حرفایی که بعداً شاید بشه زد. روی کاغذ وقتی نگاه میکنیم مسئله مالیاته.
یعنی چیزی که هست اینی که دعوا سر مالیات شروع شد. بدهیای سنگین دولت بریتانیا کار رو به جایی رسوند که خب گفت من باید پول برم بگیرم از اینا، از این مستعمره های 13 گانه‌ای که اونجا دارم، باید برم مالیات های جدید و عوارض بیشتر بگیرم. اینا هم میگفتن ما مالیات نمیدیم. چند تا قدم مختلف برداشتن بریتانیا، یا به شکل‌های مختلف اومدن تلاش کردن مالیات بگیرن، بعضیا شدیدتر، بعضیا ضعیف‌تر، بعضیا همه‌گیرتر، بعضیا یه خورده محدودتر، ولی اینا گفتن نه الا و بالله ما مالیات نمیخوایم بدیم. یک کوچولو چند تا از این قدم‌ها رو بگیم، از این تدبیرهای مالیاتی دولت بریتانیا رو بگیم. مثلا اومدن گفتن یک قانونی گذاشتن شوگر اکت. قانون هم هست دیگه، باز دقت کنیم اینایی که در آمریکا هستن تو زمین‌های بریتانیا هستن. حاکمشون از بریتانیا اومده، قانونشون قانون بریتانیاست. یه قانون گذاشت بریتانیا، گفتش که شوگر اکت. یک عوارضی بود روی مجموعه ای از محصولاتی که آمریکایی‌ها از جاهای غیر از بریتانیا می آوردن. بریتانیا می‌خواست روی اینا عوارض بذاره، روی این واردات اینا عوارض سنگین بذاره که محصولات خود بریتانیا رقابتی تر بشه، با قیمت مناسب تر وارد بازار آمریکا بشه. بعد بتونه با فروختن اونا مثلا اون کسری بودجه‌شو یه بخشیش رو جبران کنه. و اینطوری که خودشون میگفتن ما اصلا این پولو می‌خوایم بگیریم، همین نیروهایی رو که در آمریکا داریم هزینه‌شون رو بدیم. ما اینجا جنگ کردیم برای شما دیگه، برای شما بریتانیاییایی که در آمریکای شمالی هستین دارین زندگی می‌کنین. ما هزینه نیرو اینجا داشتن رو و از شما محافظت کردن رو می‌خوایم از خودتون بگیریم. ولی مستعمره نشینا زیر بار نرفتن، سفت وایسادن، انقدری که این عوارض روی محصولات وارداتی شوگر اکت حذف شد. بعد یه قانون دیگه گذاشتن، قانون تمبر. بعد از اون قانون شکر 1767 قانون تمبر گذاشتن. گفتن که رو همه چی باید تمبر بزنید. تمبر بزنید یعنی چی؟ یعنی باید به دولت بریتانیا مالیات بدید. هر نامه رسمی می‌نویسید، هر روزنامه‌ای که می‌خرید، هر چیزی که اینجا رد و بدل میشه در آمریکای مستعمره، آمریکای بریتانیایی، باید به دولت بریتانیا یه مالیاتی روش بدید. این یه چیزی بود دیگه، حالا به همه مردم هم تقریبا چیز میشد، گسترش پیدا می‌کرد. روزنامه رو بالاخره همه می‌خریدن دیگه. زیر بار اینم نرفتن. مستعمره نشینا گفتن نه، ما اینو نمیپذیریم و نمیدیم و مخالفت می‌کنیم. بعد این مخالفت کردنا کم کم بین این مستعمره نشینای همدلی ایجاد کرد. این دشمن مشترک داشتن در مخالفت با این سیاست‌های مالیاتی، این 13 تا شروع کردن با همدیگه حرف زدن، شروع کردن با همدیگه یه خورده همدل شدن، متحد شدن. اینا قبلا واقعا کاری به کار هم خیلی نداشتن. اینطوری که شد در مقابل اون دشمن مشترک یا دور این خواسته های مشترک که مخالفت با این مالیات ها بود، اینا یکم به هم نزدیک شدن. بعد از این دوباره یه قانون دیگه آوردن، تاونسهند. این یه آقای بود، وزیر خزانه داری بریتانیا بود، یک مجموعه از قوانین آورد. اساس این دوباره این بود که روی کالاهای وارداتی به آمریکا مثل قهوه و چای و رنگ و شیشه و سرب و فلان اینا یه عوارض اضافه‌ای بسته بشه. باز دوباره اینم قبول نکردن. ساکنین این ایالت‌های مستعمره ها شروع کردن گفتن که نه، ما اصلا اینا رو خود آمریکا تولید می‌کنیم، نمی‌خوایم بیاریم. گفتن ما هر چه عوارض بگیریم می‌خوایم خرج خودتون کنیم، امنیت خودتون. اینا گفتن نه، ما اصلا نمی‌خوایم. داستان خلاصه اینجا خیلی زیاده. اینایی که گفتیم هست، از همه اینا شاید معروفتر و مهمتر تی پارتی هست که 3 تا از محموله های چای کمپانی هند شرقی رو، 3 تا کشتی اونا رو، کشتی انگلیسی که اینا رو می آوردن، اینا رو گرفتن ریختن تو آب. دونه دونه جزئیاتشو نمیخوایم بگیم، فقط به این بپردازیم که بریتانیا هر چی تلاش کرد یه طوری این مستعمره نشینا رو به راه بیاره، پول ازشون بگیره، به جایی نرسید. اینا سفت وایسادن، گفتن ما هیچ رقم زیر بار نمیریم. نه تنها مالیات نمیدیم، از یه جایی شروع کردن بایکوت کردن کالاها. گفتن دیگه ما اصلا جنسی که از بریتانیا بیاد ما نمیگیریم، ما مصرف نمیکنیم. و این تحریم در کنار اون مالیات ندادن و عوارض ندادن شد 2 تا ابزاری که اینا داشتن و داشتن بهاش فشار سنگینی می آوردن به دولت و حکومت بریتانیا. در مقابل این کارا دولت بریتانیا هم یه سری اقداماتی کرد، مثلا قانون کاپیتولاسیون و اینجور چیزا گذاشت و خلاصه کاری طوری شد که این 13 تا مستعمره نشین شروع کردن فکر کردن، شروع کردن با هم حرف زدن که این برنامه نشد. اینا خیلی به ما زور میگن، از ما مالیات میخوان بگیرن برای دولتی، برای شاهی که ما هیچ نقشی توش نداریم. یه جمله کلیدی و تاریخی تو این اعتراض ها هست، no taxation without representation. میگن
مثلا ما مالیات نمیدیم جایی که هیچ نقشی در حکومتش نداریم. این حرف زوره برای ما. از اون ور اقیانوس شما واسه خودتون مجلس دارین، شاه دارین، ما هم هیچ صدایی توش نداریم. شما برای خودتون قانون میذارید، به ما میگید مالیات بده. این حرف زوره. taxation without representation it's tyranny. این زوره و ما اینو نمیخوایم بدیم. این از فکر میکنم اولین شعار در واقع جنبش استقلال آمریکاست و خیلی هم بعداً در طول تاریخ تکرار شد که تکسیشن باید یک رپرزنتیشنی داشته باشه. من نماینده داشته باشم در حکومت، اون وقت شما محق هستی و مجاز هستی که از من مالیات بگیری. اگر نه خب من چه مالیاتی به تو بدم؟ اولین شعار در حرکتی که اینها کردن به سمت استقلال همین بود. و البته استقلال خواسته ای نبود که باهاش شروع بشه حرکت ها. حواسمون باشه اینا الان یک جمعیتی پیدا کردن، بالاخره کنار هم آمدن، شروع کردن با هم دیگه صحبت کردن. جمعیت که میگیم اینا اول قرن 18 صحبت مثلا 250,000 نفره. در میانه قرن 18 اینا رسیدن به 1,200,000 نفر. یعنی یه رشد جمعیت بزرگ داریم. بعد دوباره در 12 سال بعد میشه 2,000,000 نفر. بعد به قول مهدی تدیونی هر وقتی که شما رشد جمعیت اینطوری داری باید انتظار داشته باشی که یک تحول سیاسی بزرگی هم از پسش از پیش اتفاق بیفته. این جمعیت جدید اون سیستم قبلی رو نمیپذیره. مخصوصا این جمعیت جدید یادمون باشه همشون هم دیگه اون آدمای مثلا مشکل دار قانونی یا آدمای با انگیزه مذهبی اینا نیستن. خیلیاشون همینجا به دنیا آمدن یا اصلا از جاهای دیگه اومدن. ترکیب جمعیتی به هم خورده دیگه، همشون بریتانیایی نیستن. دلایل خلاصه زیاده که اینا به خاطر اونها نمیخوان در حاکمیت بریتانیا باشن. ته قصه اینه ولی که 150 سال 160 سال بعد از این که بریتانیایی‌ها وارد آمریکا شدن رسیدیم به جایی که 13 تا مستعمره‌ای که جمعیتشون هم زیاد شده، بافتشون هم متفاوت شده، ادارهشون هم از راه دور سخت‌تر شده، دیگه الان خودشون هم زیر بار نمیخوان برن. مخصوصا درباره تجارت و چی میتونین از کجا وارد کنین و چی میتونین به کجا صادر کنین و اینا دیگه واقعا حرف بریتانیا رو نمیخوان بخونن. تجارت هم مهمه دیگه. یعنی اگه مثلا نقشه اینو نگاه کنیم که چی داره وارد میشه به آمریکا، از کجا داره وارد میشه، چی داره صادر میشه، به کجا داره صادر میشه، اونم باز خودش میتونه یه خورده بهمون توضیح بده. همین که اینجا فقط تنباکو و برنج و اینجور چیزا میتونن کشت بکنن، بعد اینا باید بفرستن بریتانیا. از بریتانیا پارچه و محصولات کارخونه‌ای و اینا میتونن بیارن. یعنی شما تو آمریکا نمیتونی صنعت درست کنی. نمیخواستن رقیب درست کنن در آمریکا برای بریتانیا. با نگاه کردن به اینم بازی قرده میشه ریشه های قصه رو فهمید. بگذریم ولی از اینها برسیم به این نقطه ای که این 13 تا گفتن که نه ما taxation without representation رو نمیپذیریم و جمع شیم دور هم. این نقطه ای که ایالات متحده داره میشه. جمع شیم دور هم ببینیم چه میتونیم بکنیم. یعنی فشار بریتانیا بود که اینها رو که به همدیگه اتصالی نداشتن، هر کدوم بر خودشون اصلا یه سیستمی داشتن، یه فرهنگی داشتن، یه اقتصادی داشتن، این دشمن مشترک بود که باعث شد اینا بشینن کنار هم، یه همدلی بینشون درست بشه و چیزی درست بشه که بهش میگن اولین کنگره قاره‌ای، Continental Congress. اولین مجلسی از یک سری نماینده های این مستعمره ها که دیگه این نماینده ها رو دولت بریتانیا انتخاب نکرده بود. از طرف هر ایالت یک نماینده های آمده بودن، در مجموع شده بودن 53 تا نماینده و تو این کنگره قرار بود که درباره این رابطهشون با بریتانیا صحبت کنن و مشکل رو حل کنن، شکایت و صدای مستعمره نشین ها رو برسونن به گوش حکومت بریتانیا. این کنگره اول قاره‌ای در فیلادلفیا تشکیل شد. نخستین باره که آمریکایی‌ها یک مجلس سراسری تشکیل میدن با هدف مقابله با بریتانیا. نتیجه و تصمیم نهایی این کنگره اول هم این بود که بریتانیا رو بایکوت میکنیم. یعنی این 13 تا ایالت گفتن ما از بریتانیا هیچ محصولی نمیگیریم، اگه شرایط ادامه بدین هیچ محصولی هم بهتون نخواهیم داد. این در واقع نخستین پیشا دولت آمریکایی دیگه قرار داره میذاره که ما میخوایم رابطمون رو با بریتانیا از این به بعد اینطوری تنظیم کنیم. حالا که کنار هم نشستیم، همونجا قرارم میذارن که سال بعد کنگره دوم رو هم تشکیل بدن و یه پیشنهادی هم به مستعمره
مستعمره ها میکنن به این 13 تا مستعمره نشین که شما شروع کنید یک نیروی شبه نظامی هر کدوم بر خودتون تشکیل بدین. برای همینه که میگیم این اولین پیشا دولت آمریکاست، چون بعد از این بریتانیا یک حالت حمله نظامی هم به خودش میگیره نسبت به مستعمرات و بعد از 1 سال و این درگیری‌های کوچیکی که این طرف و اون طرف دارن، کنگره دوم قاره‌ای هم تشکیل میشه در آمریکا. اونجا آمریکایی‌ها هم اعلام وضعیت دفاعی میکنن. 13 تا ایالت در واقع ارتش داخلی تشکیل میدن به فرماندهی جورج واشنگتن. جورج واشنگتن که بعداً رئیس جمهور آمریکا هم میشه، اولین رئیس جمهور آمریکا میشه، کسی بود که تو اون جنگ‌های 7 ساله در واقع اسمی برای خودش دست و پا کرده بود. تو این کنگره دومی تصمیم دیگه هم که گرفته میشه اینه که مستعمره‌ها خودگردان بشن. قبل از این یک فرماندهایی بودن که بریتانیا منصوبشون میکرد، اونها اداره میکردن. الان گفتن نه دیگه، هر کدوم از این ایالت‌ها خودشو بچرخونه. امروز اگه ما نگاه میکنیم به آمریکا و مثلا میبینیم که ایالت‌ها استقلال زیادی دارن، اینو میتونیم اینطوری تو تاریخ ردش رو پیدا کنیم. یعنی حتی وقتی اینقدر سطحی، اینقدر مروری و خلاصه‌ای داریم نگاه میکنیم به قصه، میبینیم که ریشه استقلال عملی که دارن ایالت‌ها از اینجا اومده که اینا اصلا اینطوری تعریف شدن، اینطوری شکل گرفتن از اول. باز دوباره من یادآوری کنم اینا قانونا مردمان بریتانیا هستن، هنوز در مستعمرات بریتانیا دارن شورش میکنن. به دولت بریتانیا که دولت خودشونه در واقع میگن مالیات نمیخوایم بدیم. یه جایی که فرماندار داره، قانون داره، مأمور جمع کردن مالیات داره، میگن نه ما مقاومت میکنیم، مالیات نمیدیم، مأمور مالیاتش هم میگیریم میزنیم، یه بلایی سرش میاریم دیگه، کسی نخواد بیاد از ما مالیات بگیره. یعنی شورش داخلیه دیگه، مقاومت داخلیه و بعد علم استقلال برداشتن از داخل خود بریتانیا. اینطوری میرسیم به سال سوم. یعنی کنگره سال اول اومده دنبال این بوده که در مقابل خواسته های زیادی بریتانیا مقاومت کنیم. سال دوم گفته که نه دیگه باید ببریم کامل از بریتانیا، فرمانداراشون هم باید بفرستیم بیرون، نظام اداری و قضایی و ایناشون هم کنسل کنیم. حالا میرسن به این که ما یک قانون اساسی جدید لازم داریم. ما برای اینکه یک سازمان سیاسی تازه اینجا بسازیم، یک شکل تازه در بیاریم، ما سیستم میخوایم. یعنی از مبارزه با دشمن مشترک تبدیل میشه به تلاش برای ساختن یک کشور جدید. اینجا کنگره سوم تشکیل میشه و قانون اساسی آمریکا توش نوشته میشه. در واقع برای هر مستعمره‌ای یک قانون اساسی نوشته میشه بر اساس ساختار اون مستعمره، اون ایالت، بعداً میشه اینا ایالت دیگه، و شرایط متفاوتی که هر کدومشون دارن باعث میشه قانونشون با هم دیگه فرق کنه. ما گاهی فکر میکنیم الان که مثلا چطوری شما از مرز رد میشه، از یه ایالت میری تو ایالت بغلی، قانون یهو کلی عوض میشه، در حالی که اینا همچنان توی یک کشورن. اینو بهتر میتونیم بفهمیم چرا وقتی که بدونیم اصلا چی شده که اینا شدن یک کشور. اینا در واقع هر کدومشون ترکیب جمعیتیشون یکی بوده، فرهنگشون برای خودشون متفاوت بوده، اقتصادشون با همدیگه فرق میکرده، نوع کشاورزیشون با همدیگه فرق میکرده. وقتی که 250 سال پیش نشستن قانون نوشتن برای خودشون، با توجه به اون تفاوت‌ها نوشتن. 13 تا مستعمره نشین، 13 تا قانون اساسی مختلف. یعنی چی؟ یعنی مثلا یه ایالتی که ثروتمندتر بوده، ثروتمندا توش بیشتر بودن، گفتن که مثلا برای اینکه در انتخابات شرکت کنیم ما شرط دارایی میذاریم. یه ایالتایی گفتن ما مثلا به فرماندار اختیار گسترده تر میدیم، حق وتو میدیم. بعضی دیگه مثلا اقتصاد توشون یک دست‌تر بوده، فرض کن ثروت توزیع یک دستری داشته، فرماندار توش اختیارات محدودتری داشته. حق رأی برابر بوده، یه جاهای مذهبی تر بودن، یک ویژگی مذهبی پیدا کرده، یه جایی زنا حتی حق رأی پیدا کردن، هرچند بعدن ازشون گرفتن. ولی اختلافاتی که امروز بین قوانین ایالت‌ها می‌بینیم، بعضیاشون ریشه‌شون برمیگرده به همون موقع. از همون کنگره دوم قاره‌ای تفاوت‌ها درست شد و امروز هم همچنان بعضیاش هست. یه خورده زوم اوت کنیم، رفتیم تو جزئیات. یه زوم اوت کنیم ببینیم که چی داریم تعریف می‌کنیم، چی شده. گفتیم بریتانیا از سالهای 1600 و کم 100 نفر 150 نفر آدم میفرستاد به سرزمین‌های جدید که برای خودش اونجا پایگاه اقتصادی تازه درست کنه. یه مدت موفق نشد، بعد موفق شد. نهایتاً انقدری موفق شد که همه رقبای دیگر رو هم زد کنار، هم بومیا رو، هم اسپانیایی‌ها رو، هم فرانسوی‌ها رو، ولی در نهایت همین پیروزی براش شد مقدمه شکست. همون 100 نفرا که فرستاده بودن و شده بودن یه مستعمراتی و کمکشون کردن در جنگ با بومیا و فرانسه و اینا آخرش گفتن ما دیگه نمی‌خوایم با شما بمونیم. صدای استقلال خواهی در آمریکا بلند و بلندتر شد و نهایتا رسیدیم به 1776 4 جولای که اعلامیه استقلال آمریکا نوشته شد. نماینده های مردمی مستعمرات
یک بیانیه‌ای نوشتن و اعلام استقلال کردن. کنگره اول 74، کنگره دوم 75، 76 بیانیه استقلال در اومد، متن اولیه‌اش در اومد، تاماس جفرسون نوشته بود، به نمایندگی از ویرجینیا ایشون توی کنگره بود اون موقع و بعداً هم شد یکی از پدران بنیانگذار آمریکا دیگه. این بیانیه استقلال در واقع قرار بود جواب این سوال رو بده که چرا این کنگره قاره‌ای رأیش این شده که ما از بریتانیایی‌ها مستقل بشیم. اینکه چرا مستقل بشیم یک بیانیه‌ای می‌خواست، یک دیکلریشنی می‌خواست. این رو آقای تاماس جفرسون نوشت و توش هم تأکید روی حقوق اولیه انسانی بود. میگفتن ما یه حقوق اولیه‌ای داریم، خداوند به انسان یه حقوق اولیه‌ای داده که ما اینا رو نمیتونیم اینجا بگیریم. وظیفه حکومت هم اینه که اینا رو به ما بده. حکومت نمیتونه به ما بده، ما باید از زیر استعمار بریتانیا بیایم بیرون. ما این حقایق رو بدیهی میدونیم. انسان‌ها همه برابر آفریده شدن. بعضی از حقوق غیر قابل انکار رو پروردگار به همه انسان‌ها داده، مثل حق زندگی، مثل آزادی، مثل حق جستجوی خوشبختی و اینا رو ما باید داشته باشیم. حق همه است که اینا رو داشته باشن و ما اینا رو نمیتونیم در حاکمیت بریتانیا داشته باشیم. در کنار این ما اصلا از پادشاهی جورج سوم پادشاه بریتانیا ناراضی هم هستیم و ما حق انقلاب داریم. هر انسانی حقوق مسلمی داره. وظیفه دولت، وظیفه حکومت اینه که این حقوق رو تضمین کنه. این حکومت که نمیتونه این کارو برای ما بکنه مشروعیتش رو از دست داده. همین خطایی که حکومت بریتانیا مرتکب شده، پس ما اعلام استقلال میکنیم. البته اینطوری نبود که اعلامیه استقلال رو بدن و دیگه مستقل بشن دیگه. بعد از این 7 سال جنگ و درگیری دارن. جنگ و درگیری با بریتانیا دارن. از اواسط جنگ فرانسوی‌ها میان به کمک مستعمره نشین‌ها. کاری به جزئیات باز دوباره اون جنگ‌ها نداریم. ما میپریم دوباره 7 سال جلو به 3 سپتامبر 1783 جایی که معاهده پاریس امضا میشه. معاهده پاریس دیگه جدایی کامل مستعمرات 13 گانه است از امپراتوری بریتانیا. کی امضا میکنه معاهده پاریس و بریتانیا؟ پادشاه بریتانیا جورج سوم. و از این طرف هم یه گروهی از جمله آقای بنیامین فرانکلین و جان آدامز و جان جی و کسان دیگری که در کنار اینا بعداً میشن جزء پدران بنیانگذار فاوندینگ فادرز آمریکا. با این بیانیه در 1783 ایالت‌هایی در آمریکا، این آمریکا مستقل میشه از بریتانیا و دولت فدرال در آمریکا تشکیل میشه با 13 تا ایالتی که خود مختار اداره میشن. یک اصول کنفدراسیونی ولی هست که اینا رو کنار هم نگه میداره. بیشتر این چیزی هم که کنار هم نگهشون میداره همچنان چیه؟ درباره اقدام مشترکشونه در مقابل بریتانیا که دفاع متحدی داشته باشن، هماهنگ باشن. همچنان اون چسب ایالت‌ها به همدیگه دشمنی با بریتانیاست. کنفدراسیون مالیات مثلا نمیتونه جمع بکنه، بر همین قدرت اجرایی نداره. یه دولت یک پارچه بزرگ نمیتونن درست بکنن. ولی تو همون شرایط شروع میکنن تدوین قانون اساسی. نمایندگانی از ایالت‌ها میان، اصول کنفدراسیون رو نوشتن، اینا رو جمع میکنن، تصمیم میگیرن یک دولت فدرالی درست بکنن. این باز دوباره چالش داره به خاطر اینکه این 13 تا هر کدومشون اختیار کامل داشتن. هر کار می‌خواستن خودشون داشتن توی ایالت خودشون، تو منطقه خودشون میکردن. الان باید یه مقداری از اون اختیار رو میدادن به یه دولت مرکزی، یعنی از خودشون یه مقدار سلب اختیار میکردن. تصمیم سختی بود، خیلی هم زمان برد که همه نماینده‌های همه ایالت‌ها اینو بپذیرن که ما یک جمهوری فدرال بالادستی درست کنیم که مثلا یک پارچگیمون حفظ بشه، از خودمون یه مقدار اختیارات رو بدیم بره. ولی نهایتا این کارو کردن و هیئت مؤسسانی هم که بود و مسئول این کار بود و قدرت رو گرفت، نفری که رئیسش بود جورج واشنگتن بود که بعداً شد اولین رئیس جمهور آمریکا. بعد از چند ماه بررسی در 1787 همین هیئت نمایندگان در مجلس مؤسسان فیلادلفیا قانون اساسی رو تدوین کرد، تصویب کرد و دیگه تجارت داخلی و تجارت خارجی و سیاست خارجی و دفاع ملی و اینا رو همه رو سپردن به دولت فدرال بالادستی. از دولت‌های ایالتی در این زمینه‌ها تا حد زیادی سلب اختیار شد. این نقطه ایه که ما تولد
دولت آمریکا رو می‌بینیم به عنوان یک واحد سیاسی جغرافیایی تازه. از نظر جغرافیایی البته با آمریکای امروز مقایسهش نکنیم، این چیز گسترده ساحل تا ساحل نیست. همچنان داریم درباره یک نوار باریکی در شرق قاره صحبت می‌کنیم. به مرور در طول قرن بعدی که ایالت‌ها از نظر جغرافیایی به سمت غرب گسترش پیدا می‌کنن، ایالت‌های جدیدی درست میشن و کم کم آمریکا میشه شبیه به اون چیزی که ما امروز میشناسیم. این خیلی خلاصه، خیلی سطحی، امیدوارم کم اشکال، داستان شکلگیری ایالات متحده آمریکا بود. از سالهای 1500 که اسپانیایی‌ها اومدن تا 1600 که انگلیسی‌ها اومدن و ظرف 120 سال 13 تا مستعمره درست شد و بقیه قدرت‌ها رو زدن کنار و آخرش خود بریتانیایی هم زدن کنار و با همدیگه متحد شدن و یک کشور جدیدی درست شد. بریتیش امریکا رفت، مستعمرات رفت، ایالات متحده آمریکا اومد به جاش و بیانیه استقلال نهایتاً تصویب شد. لینک های توی توضیحات رو پیشنهاد میکنم ببینید. در یوتیوب که ما این ویدیو رو منتشر میکنیم توی توضیحات لینک هایی رو میذاریم، مخصوصا اون کانال تاریخ اندیشی رو، هم توی اینستاگرام هم توی تلگرام. این همین داستانی که ما اینجا گفتیم خیلی کاملتر و جامعترش رو اونجا توضیح میده. در 10 مرحله توضیح میده آقای تدیانی که اینا چطوری جدا شدن، این جدا شدن در واقع چطوری اتفاق افتاد مرحله به مرحله به مرحله و بعدم حالا ادامه ماجرا. درباره ادامه ماجرا هم ما بعداً ویدیو خواهیم ساخت. خیلی ممنون که دیدید. من علی بندری هستم و این ویدیو در کانال یوتیوب بی پلاس منتشر میشه.